بعضی از افراد معتقدند که در قرآن نامی از حضرت مهدی برده نشده است و بعضی هم به این دلیل منکر وجود حضرت مهدی عجل الله می شوند و او را قبول ندارند و بعضی نیز میگویند چرا به طور صریح در تورات نام پیامبر آمده ولی چرا در قرآن به طور روشن حضرت مهدی معرفی نشده است. در این ویدیو به بررسی این موضوع مهم خواهیم پرداخت. قرآن کریم در جایگاه قانون اساسی اسلام در بسیاری از موارد کلیات مسائل اسلامی را مطرح کرده است و بیان بسیاری از حقایق را به پیامبر صلی الله و جانشینان او واگذار کرده است و صریحتاً پیامبر صلی الله را مبین و مفسر قرآن معرفی کرده. در قرآن در سوره نحل آیه 44 آمده است: ما هر رسولی را با معجزات و کتب و آیات وحی فرستادیم و بر تو این ذکر یعنی قرآن را نازل کردیم تا برای مردم آنچه را که به آنان فرستاده شده بیان کنی. نکته لطیف این که خداوند از کلمه تبیین استفاده کرده است که به معنای توضیح و تفسیر است، نه از الفاظی مانند قرائت و تلاوت که به معنای خواندن است. خداوند در قرآن کریم برای معرفی افراد از روش‌های مختلفی استفاده کرده که چند نمونه را برای شما مثال می‌زنیم. یکی از آن روش‌ها معرفی به نام است که در سوره احزاب آیه 40 می‌فرماید: محمد صلی الله پدر هیچ یک از مردان شما نبوده و نیست، ولی رسول خدا و ختم کننده آخرین پیامبران است و خداوند به همه چیز آگاه است. یکی دیگر از روش‌های معرفی افراد معرفی با عدد است که در سوره مائده آیه 12 این گونه آمده است: خدا از بنی اسرائیل پیمان گرفت و از آنها 12 نقیب یا سرپرست برانگیختیم. یکی دیگر از این روش‌ها معرفی با صفت است که در سوره اعراف آیه 157 می‌فرماید: همانا که از فرستاده خدا پیامبر امی پیروی کنید، پیامبری که صفاتش را در تورات و انجیلی که در نزدشان است می‌یابند. آنها را به معروف دستور می‌دهد و از منکر باز می‌دارد. اشیاء پاکیزه را برای آن حلال می‌شمرد و ناپاکی‌ها را تحریم می‌کند و بارهای سنگین و زنجیرهایی را که بر آنها بود از دوش و گردنشان بر می‌دارد. بنابراین غیر از وجود مقدس امام مهدی عجل الله موارد فراوان دیگری هست که در قرآن به صراحت از آنها سخن به میان نیامده است. اینکه نام پیامبر اسلام صلی الله با صراحت در تورات آمده دلیل بر این نیست که باید نام مهدی عجل الله هم در قرآن با صراحت بیاید، چون ممکن است همان گونه که آنجا مصلحت در ذکر صریح نام پیامبر صلی الله بود، اینجا مصلحت در عدم تصریح به نام امام مهدی عجل الله باشد. اگرچه با تصریح نام نیز مشکل حق ستیزان حل نمی شود، چنان که بشارت پیامبر در تورات و انجیل آمد ولی بسیاری از اهل کتاب ایمان نیاوردند. مخالفت بنی اسرائیل با پیامبر زمان خود درباره فرماندهی طالوت دلیل دیگری است بر اینکه ذکر نام همه جا و همیشه اختلاف را از بین نمیبرد. بنی اسرائیل در مخالفتی آشکار با پیامبرشان با اینکه نام فرمانده به صراحت گفته شده بود، گفتند چگونه او فرمان روای ما باشد با اینکه ما برای فرمان روایی از او سزاوارتریم.
و به او مال گسترده ای هم داده نشده است. برخی از بزرگان گفتند که اگر نام امام مهدی عجل الله یا سایر امامان با صراحت در قرآن ذکر می شد، انگیزه مخالفان برای تحریف قرآن فراوان می شد و این سند جاوید الهی در خطر تحریف قرار می گرفت. به علاوه این گونه نیست که تنها راه بیان حقایق تصریح به اسم و رسم آن باشد، بلکه در بسیاری از موارد با بیان ویژگی های یک حقیقت، البته به صورت آشکار و روشن، میتوان حقیقتی را به دیگران معرفی کرد. قرآن کریم در مسئله امامت و ولایت و نیز مهدویت و حکومت عدل جهانی از این شیوه بهره گرفته است. در آیات متعدد ولایت پس از پیامبر در سوره مائده آیه 55 و حکومت جهانی امام مهدی عجل الله در سوره نور آیه 55 را در قالب بیان ویژگی ها و صفات بیان کرده است. مفسران قرآن با استفاده از روایات پیامبر صلی الله و امامان معصوم علیه السلام بیش از 250 آیه از قرآن را درباره امام مهدی عجل الله و حکومت جهانی او و یاوران صالح او آوردند. در این باره کتاب‌های مستقلی هم نوشته شده است. در سوره انبیا آیه 105 بعضی از همان آیات است که میتوان به آن اشاره کرد که این آیه میفرماید به تحقیق در زبور از پس تورات نوشتیم که مسلماً زمین را بندگان صالح من به ارث خواهند برد. به یقین در این سخن پیام رسایی است برای قومی که بندگان خدایند. در سوره نور آیه 55 نیز این گونه آمده است: کسانی از شما را که ایمان آورده اند و عمل صالح انجام دادند وعده فرموده که آنان را قطعاً در زمین به خلافت خواهد گمارد، همان گونه که کسانی را که پیش از آنان بودند به خلافت گمارد و قطعاً برایشان دینشان را مستقر خواهد کرد، دینی که آن را برایشان پذیرفت و آنان را از پس خوفشان به حالت امنیت دگرگون می کند، آنچنان که مرا عبادت می کنند و چیزی را با من شریک نگردانند و هر کس بعد از آن کفر ورزد قطعاً آنان فاسقند.